همه بیورزه نبودم، هم به بچه هم میرسیدم، همه باغ میرسیدم. و همه شوهرم هم خوشگل قد بلند بود، چش زاغ، نمیذاشتم هر جا میرفت با میرفتم. مثل الان زناشون بیورزه نبودن، نمیذاشتم هیچکی بغل شوهرم بخوابم. خیلی شوهرم مواظب بودن، چشای زاغ قد بلند سفید. من اونجوری خوشگل نبودم، سفت نگه داشتم. مامان چی میخوای؟ من بشین گفتی با میخوام با یه استخر که اون آبه تو باغه باشه استخره، بعد من بپرم تو استخر. آها، یه باقی باشه که استخر داشته باشه بعد تو بپری تو استخره؟ نه، که عمو شهرم باشه. آها، اون چیه اون بالا؟